مجاهد و صلح دوست فاضل بیگ خوش آمدین. با دو طرفای پیش خانه ما کس 2 دانه 3 دانه جواری را میمانند، اما خودت بخی 6 منزله ایجا جور کردی. از زمین ما اینجا 3 قوم هستیم. یک قوم از به نام نجاران میگیم که از ابراهیم خیل نرخ آمدن در دوران انگلیس ها بسته که نکای ما قصه کردن بزرگای ما. یک قوم دیگه است که چرخ لوگر آمدن و هم نکای ما قصه کردن. یک قوم که ما هستیم به نام خوگینی میگم ما از خندار آمده بودیم. چند تا رفیق داری؟ زیاد. مثلا مکتبی زانه است؟ واقع هستن؟ نه. نیستن؟ عبدالصبور غازیار سیلاب طوفان کیهان به ثبوت بارود بیتاب چهاردیوال فاضل بیگ شاهین برود نمبر 1 بدخشی است. کلش از اون پالوانای سابق کی به یادت است پدر؟ از پالوان‌های سابق نظام شاه چرمینه‌دار. چی دار گفتی؟ چرمینه‌دار. چرمینه‌دار. آجو خوشدل پالوان بود. سرور پوشک پالوان بود. این دروازه را میبینی؟ این دروازه خوجا فاضل بیگ ولی میگن. تو فهمیدم که اینجا نواسه حضرت ابوبکر صدیق است. این برمیگرده به تاریخ خود افغانستان. فاضل خان خودش بوده که از مغول بوده. باز اینجا اقوام که از هر گوشه و کنار افغانستان کامن از هر ولایت کامدن یک قوم تشکیل دادن و تا فعلا برابر زندگی میکنن. به نام خداوند یکتا. سلام هموطنان عزیز، خواهران و برادران عزیز، فامیلای نهایت محترمی که همیشه گزارش‌های ما را تماشا میکنین در تلویزیون آریانا نیوز، همچنان در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا. امید میبرم که امروز همچنان گزارش حفیظ امیری را برای تماشا کردن انتخاب بکنید یا انتخاب کرده باشید و این گزارش هم تا آخرش ببینین ای که ما امروز به کجا آمدیم. یک چند تا دوستا خدایا رو جانشان پیام کردن، گفتن او برادر تو ایت جمی طرف کمپنی و کوته سنگی و نای پنجم هیچ سر درکت نیست. از برای خدا ما هم یک منطقه داریم نداریم، همین طرف یک سر بزن. ما میخوایم که از این محیط منطقه برای ما یک گزارش بسازی. خیلی دوست داریم. گفتم که با تو دیده چرا نه. من هم در خدمت شما هستم و امروز به اینمی وعده خود وفا کردیم. کسایی که فهم کرده بودن که به طرف منطقه فاضل بیگ، منطقه فاضل بیگ مربوط ناحیه پنجم شهر کابل میشه. خب اینجا که من ایستاده هستم، این سرک میفهمین کجا رفته؟ این سرک رفته به طرف کوته سنگی و شهر یا شار. باز میگن که والا اینا لغت رسمی شه، گفت نه لغت رسمی آمیانه شه میگم همیشه. این سرک رفته به طرف چوک کمپنی دورایی پغمان که باز مقصد میره به طرف غزنی، بازوجه عدس، به طرف قندار و چند ولایت به همین شکل. قریه فاضل بیگ اینا لگه میریم طرف قریه فاضل بیگ. از اینجا که از سرک از طرف شهر گفته دست چپ میری به طرف قریه فاضل بیگ. اینجا هم نوشته است که به قریه مجاهد و صلح دوست فاضل بیگ خوش آمدین. همونجا 1-2 دانه عکس هم هست. عکس مولوی صاحب محمد یعقوب مجاهد است و همچنان عکس دیگه کی از مولا محمد حسن آخوند. اونم اونجا 2 تا عکس هم نصب کردن مردم این منطقه. بیاییم که بریم به طرف اصل منطقه. سلام علیکم، خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ بخیر خیرتی هست؟ جانک باشید قربانتون. بخیر باشین. شما اصل فاضل بیگی بگویم دیگه ها؟ بله. از همین اصل فاضل بیگ هستین. بله. قربانتان. اینا دیگه بخیر دمی اول با همین کسی که از همین فاضل بیگ است همینجا سر خوردیم. اینمی سرک اصل منطقه فاضل بیگ که مربوط ناحیه 5 میشه از اینمی قسمت است دیگه. بله. او تو 2 سرک داریم، یک سرک بالا است، یک سرک همیستک. سرک عمومی فاضل بیگ که در داخل قریه میره همیستک. اینمی سرک. بله. خب این که چی گپاست؟ هم تو قصه کرده بریم دیگه ما. خب بیایم که هم تو قصه کرده بریم. همی ببخشینا خیر، اما تا میریم که باز اونجا هم تصویر داشته باشیم. 2 طرف سرک دکانک ها اینجا هم هست.
دکانای سابقه. از شما خانه پیش است؟ بله پیش از خانه داخل خریه؟ بله. بخیر باشید. این ایلالای جواری فروش ما 4-5 منزل همیشه جواری گرفته. چطور است ایلالا؟ بخیر هستی؟ باز اون طرفای پیش خانه ما کس 2 دانه 3 دانه جواری را میمانند. اما خودت بخی 6 منزله ایجا جور کردی. فارسی نفهمیدیم. پشتو گپ بزن. گفتم بخی 6 منزله جور کردی جواری را. باز دا خو پخو و خلک راځي بیا خرڅو او بس څوک درې الی څوک دوه اخلي دا غټه کوڅه ده د خدای مخلوق به تیریږي را تیریږي پوه شوې مثلا چې څوک 15 والا څوک 10 والا خب همین 15 والا و لاس والا که گفتی یعنی 5 پا و 10 پا والا خوبش است 5 پا اینی خورترکایش است او نمی دارو پگی از کلام چه خوب سبتک جور کردی دی سبتک هم بیادر از پکه است دا خو ګرم دلته پراته ای کنن ته دالان جوړ سور بلی سعی کنین خب همین کار کردن تنها به این نمیشه که بیادر یک چیز را بیاری پرتی باز بگوی برو خود این سودا میشه 100 رقم گپ دیگه داره اینا تو 4 دانه یک پایه داده بیادر اونجا لیگه که پکه را کنده ده اینجا 4 تا کوکا زده مگم یک چیز دیگه را در جای اشتباه ماندی میفهمی؟ چی هست؟ این دمیجا سعی که چی را در چی جای اشتباه ماندی؟ جواری نه یک چیز را اینمیج اشتباه ماندی گاز نه گاز اشتباه نمانده همی گل کسی در پیش آتش میمانه ما بخی جگر من این خون شد سعی کن این بیچاره پشمرده نه حالم سعی کنین و با وصف از که یک کمک آتش خورده در رویش اما شعله آتش اما این گل بچهش در اینجا مانده ای خراب میشه یاد اینجا بان یا نه خب میسوزه نه نمیسوزه ما جیگرم خود یا او را خیبه ما بته دیگه گوره کم نمیشه صحیح این ایرا برای ما میتا خب منطقه خیر بیا خیر پس از جایش میمانیم مگم کوشش که کیره باز پس کنی از جگنه خراب میشه صحیح است؟ صحیح است جواری میخوره ها؟ جواری میخوره قربان یک دانه جواری هم میگیریم چرا نه؟ میگیره نمیشیرک است یعنی میشیرک است؟ داداش جور میه؟ نمی میخوره نمیره میخوره یک کمک جاندار باشه یعنی میش خوب است نه؟ این باش خیلی پیسا نه پیسا نمیشه برو صحیح است پیسا نه که باز خفه میشه برو پروانه داره برو خیره بگی اون یو مسخره است خیره بسیار تشکر یک 3 نفر هستیم خب کتی بزرگای منطقه ما میرم طرف منطقه جواری را میخوریم شما یک چند تصویر از اینجا ببینین چند جای خیلی مهم داره قریه فاضل بیگ که در اونجا شما را کت خود میبرم از این لالای جواری فروش شما بسیار تشکر زنده باش قربانت خدا نگهدار میزکا کراچی هم نیست در کاری با مثل بامی هم مثل فاصلیه مثل سیر در اینجا فتافیل نقسم دیدیم دکان ندیدیم دکان ترکار فروشی چیز بیاییم که بریم پیش اونجا یک جمع هست میریم دمو جمع توکل به خدا اجازه است طرفتان بیم پیشتر همراه شما بزرگوار خودمون سر سرک صحبت کردیم بسیار تشکر جان شما جور هستید بخیر هستید سلامت هستید پیشتر قدرزت شد همونجا قدرزت ما را کردن باز گفتیم میگه پا اصلش مون که باز معلومات گرفتیم گفتیم بیایم هایده بازار باز قصه بکنیم چی حال دارین اول خود معرفی بکنید اسم من نجیب الله شیرزاد هستم
از این فاضل بیگ وطن پدری ما از این فاضل بیگ است. دقیقاً که در شروع گزارش ما خود صحبت کردیم با صحبت ها مان نه؟ بله بله بله. مسئولیتتان چی گفتین است؟ نجیب الله شیرزاد خدا مسئولیت هم دارین یا فقط باشنده هم اینجاست؟ باشنده هم اینجا هستیم. باز اونجا یک ماجت است با میده و مشت و کلانشان معصوم نموسایی داخل قریه. های ببینید حالا خو کل گپ در دست این مشر است. زنده باشی خیلی. همونطور است نه؟ بله همونطور است که آدم خدمت کنه. یک کلان یک قوم که یک آدم شد یا از یک منطقه شد باید او به مردم خود خدمت کنه. شما چیز گفتین؟ فقط نمی‌افتم صرف همه قیجه تعداد زیاد است. هر منطقه هر بخش باز یک نماینده به خود گرفتن به حساب همون باز در فکر همین مردم معلومه باشه. تشکر بخیر باشه. در این منطقه چقدر نفوس هست؟ چقدر مردم زندگی میکنن؟ از زمین ما اینجا 3 قوم هستیم. یک قوم از به نام نجاران میگیم که از ابراهیم خیل نرخ آمدن در دوران انگلیس ها بسته که نکای ما قصه کردن بزرگای ما. یک قوم دیگه است که چرخ لوگر آمدن و هم نکای ما قصه کردن. یک قوم که ما هستیم به نام خوگیانی میگم ما از قندار آمده بودیم در دوران جنگایی که انگلیس ها در خاک تجاوز کرده بود دوران دیگه. مدرسه که ما که بود کلانای ما اونجا شهید شده زیارتایشان هست از اقوام مختلف. بله بله 3 قوم آمدیم ما. دیگه اقوام مختلف از دیگه ولایت ها از دیگه جایا پیش ما هستن آمدن خانه دارن جایی دارن زندگی دارن مثل یک بیادر ما زندگی میکنیم. بخیر باشید. اینمی قریه فاضل بیگ از امو سرک دیدم تا به اینجا بازار تو جمع جوش نداشت فقط یکی 2 دکان که دیدم. 2 دکان داریم در این قریه خو تقریبا 3.5 یا 4,000 خانه زندگی میکنه. این دکان ها در هر منطقه 2 تا 3 تاست. از این کم از بودی عزیز که بازار کمپانی برش نزدیک است. مردم مواد خوراکی خود دیگه چیزای خود میاره. همینجوری است. یک چیز دیگه ماند از پیش من که خوجا فاضل بیگ ولی کسی بود در دوران که می پدرای ما نکای ما پیش از او آمد او زیارتش در تمیم چای بسته همون دفنش در تمیم چای بست که پیش از این ما تسلط خوجا فاضل بیگ ولی داشت که خوجا جمع ولی و خوجا دریابات ولی و خوجا پستی ولی اینی ولی های خدا بودن که در این سرزمین زندگی میکنن. خوجا صاحب فاضل بیگ کسی بوده فوت کرده دیگه؟ بله بله بله. یک معلومات ندارم که شهید شده بود یا فوت کرده بود. خود تمیم صاحب دفن است. فعلا همو عدیرشان اونجاست. یک جای مقامشان است یک توق و بیرق همونجا که اولادشان کسایی بوده که شهید شده و آدمی درون قریه هستن. جایش معلوم نیست در سر از او ما توق زدیم. بخیر باشی. من اینجا گفتم که پیشتر پرسان بکنم که چرا امیر فاضل بیگ میگن. از همون خاطر شما گفتین که اصلی اولش خوجا فاضل بیگ ولی یک ولی خدا بود که به حساب از امو اینجا آمده بود. امی منطقه فاضل بیگ این از بیادر ما پرسان میکنم. ها؟ از شما پرسان نکنم. کاکایم سابقه دار است. خب باش من هدف می است که میگم گپا تقسیم شوه باز نشه که میگوین امرا یک نفر صحبت کرد. اگر نه مشکل من ندارم. میخی تشکر ما در خدمت هستیم. کاکایم نام خدا علینال باز اگر ری سفید بگوی مرا میگن والا چرا ری سفید گفتی؟ سفید خود نیستیم خب چای دیلا چای دیلا خراب ما کرد. دلت زنده است. عاشق عادل. خب صحیح. شما خو مردمای دوران اون روغنای زرد و نمیفهم جیجق و چطور چیکار بوده؟ نه از دوران نیستیم فعلا. نیستیم. جوان است. عاشق جوان. اون باز بسیار سابقه بود. بله. از دوران شما نبوده بسیار سابقه‌اش است. سابقه‌اش است. بخیر باشید. امی قریه چه جای دیگه داره؟ جای تاریخی داره؟ زیارت نامی داره؟ کلان زیارت شهید سربند است. شهید پایکوب است. اینا کی بودن این یاد اینجا که دفنه؟ یاد که سابقهش با کی ما معلوم است. ما چی بودیم؟ اینجا دفن است. این شهیدا را چطور که اینجا آوردن دفن کردن؟ چطور دیگه جایی نبردن؟ نه اتکار بود که می شهید پایکوب کسی بود که امروز تویش بود آسیاوان بود. پایکوب آسیا را میگه. آسیاوان بود فامید تویش بود وقتی که فامید یعنی آروز در خانه برد فامید آوازه شد که انگلیسا از سر طرف شهید سربند یا قلعه قاضی بگویم آمدن. وقتی که انگلیس آمد این بر آمد دیگه که تمو شمشیری که داشت که موشفیدا قسم میکرد بزرگا بر ما بازی بر آمد فامید همونجا در جهاد خود شروع کرد
تا وقت جهاد کرد که با شهید شد. باز اونجا که خونش ریخته بود با ما اونجا دفن کردنش. این اصل گپ شما گفت. بله چیزی که موسی سفیدا برای ما قصه کرده. بسیار زیاد تشکر. یک جای دیگر هم ما شنیده بودم به نام چی بودم یک درخت بوده در این منطقه. بله درخت با میدی به نام باغ کلان مشهور است. اولاده یا نواسی ابوبکر صدیق است. او درخت که فهمید یعنی خارجی آمدن و پوستش معاینه کردن، یعنی 600 سال پیشی درخت بوده، یعنی سند 600 سال میشه از درخت. او گردش احاطه کردن، اگر نه درخت شاید که فهمید یعنی قطرش همین دورش شاید از 10 متر هم جا 100 سال قدامت داره. 600 سال. 600 سال. بله بله. اونجا یک بزرگوار در اونجا دفن است که فهمید یعنی نواسی حضرت ابوبکر صدیق. ابوبکر صدیق. بسیار تشکر. از کلتان خیر ببینین. اینجا جوانام هست، یعنی رفیقای دیگه هم هست. چطور هستی؟ جور است؟ باشه. نام چی؟ سمیر. سمیر جان. سمیر جان مکتب میره؟ آه. ها؟ چند است؟ صرف دو. خدا. ساجقا میجوی؟ ساجقا جندک است یا ساده؟ جندک. جندک؟ نه خود باز یک رقم نه. نه. چطور است؟ رفیقایت خوبه؟ خوبه شکر. چند تا رفیق داری؟ زیاد. مثلا یک 10 دانه است؟ آه. واقع هستن؟ نه. نیستن؟ کاکا هستن یعنی؟ نیست. چرا نیستن؟ وقت کاکا رفیقی نکنی؟ خب در سایت تخم میخوانی؟ آه. سم صحیح؟ آه. نام قریتان چیست؟ نام کلمه فاضل بیک. نام قریتک میفهمی سعید. بسیار تشکر. بخیر باشید. خب یک چند تصویر شما ببینین. چند تصویر، اما اونجا یک دکان بسیار چی است؟ دکان ترکاری فروشی است. بریم همون طرف. بعد از او باز میریم طرف داخل قریه میریم یا طرف همون درخت را که گفتن که 600 سال در این منطقه چی داره؟ طرف همون درخت خاطر رفتیم. اینجا بازار است دیگه، اینجا کدام چیز دیگه نداره، فقط بازار است، چون به دلیل از اینکه گفتن کمپانی نزدیک این منطقه است، قریه است، به او خاطر مردم اینجا چی نمیکنه، و قدر سودا نمیاره، چیز نمیاره که مردم بخره. اینجا یک دکان دیدم، نه اینجا است. ماجم صاحب از این کجاست؟ جور هستین؟ ما داخل بیایم یا تو بیرون میایی؟ چطوری لالا؟ جان جور است؟ پیش بیا که پیشانی تو ترش نگی، فقط که در از دور کت نو که دست سلام علیکی میکنی. جور هستی؟ بخیر هستین؟ بخیر است. قربانت سلام. همین سیستم تامین رقم است یا که همون تو سیستم طبیعت. ما بگو که ما خطا شدم، من گفتم بیا نکنه. نوری چشم ماست. قربانت. بسیار خوش آمدی به بسیار تشکر. قریه فاضل بیک. خدا کمت نکنه. همین مردم شریف مردم هستن. از اونجا تا اینجا آمدیم چقدر کتما محبت کردن، از این خوردش گرفته تا کلانش. با سلامت باشی، خودتان مهربان هستین. با عزت باشی. نامت نگفتیم مگه؟ نام من عبدالصبور. صبور جان گل. این میگه تخلص چی است؟ بگم تخلص که دل از وام چیز میگه. تخلص ما یک ذره دور دراز است، مشکل من خونی. میگم من سه ختم کس بگو. عبدالصبور، غازیار، سیلاب، طوفان، کیهان، به ثبوت، بارود، بیتاب، چهاردیوال، فاضل بیک، شاهین، برود، نمبر 1 بدخشی است. براستی که سه خط بود. براستی یعنی سه. کل چیزاش واقعیت داره. بله بله. همین کلش. بیخی همین به ثبوت بودنش هم. بارود بودنش کلش بعد ثبوت است. بیخی نشان دادی به ثبوت. که یعنی مثلا یک آدم میهمان نواز هستی، کاکا هستی، یعنی ده کاکا میگن ها. بلایتون بگو قربانت. خدا کمت نکنه. یک چیز دیگه. همین دکانتان در این میجه دیگه، یگانه دکان بود که این از همون دور ما دیدم. اینجا دیگه یک خودت هستی دیگه. اون ما امور رقم که نامت بیادر یکونی میخواد تخلص است. بخیر باشه ان شاء الله. کل از یا برادرم است. هیچ یک دکان مال خدا پیش میبریم دیگه. قرض میبرن یا نقد؟ والا دکانداری خب به قرض به نقد نمیشه. حالا چون شرایطی هست که اگر قرض نتی پیش نمیری، یک دست یک مسلمان بند میشه، مشکلش حل نکنی، شرایط فعلی امیر ایجاب میکنه. قربان بسیار خوش شدم. دکان شخصی از خودت است؟ شخصی شریک هستیم داخل این برادر بچه مامان شریک است. شریک ماست. همین شریکا باز یکی دیگه خدا خوب میبینن. ها تو باش کم یک بله و نخیر شریک تام بگیرم. چطور که تو یک آدمم با ثبوت گفته خودش شریک شدی؟ جور هستی؟ خوب هستی بیادر صحت خوب؟ جور صحتمند. حالا که تو یک آدم شریک شدی چه رقم آدم است؟
اونم تو چیزی که گفت تخلصش از همه ترامه است. اما ترامه. هیچ دیگه یعنی شک شبهه هیچ چیزی نیست. هیچ به ثبوت است. یکی خونه به ثبوتای نقلی است. نه ای اصلی است. ای اصلی است. این ما اله یک تا اصلی پیدا کردیم. یک بچه بسیار مگم نظر با اونم قدر تخلص دور و دراز چقدر شکسته بود اول. من گفتم چرا یک رقم گفت همین رقم تیپ مارام است. من اول فکر کردم بسیار کار خراب باشه حال مرا بگه برو بیادر چی حوصله خیلی مهربان است. اما تو سیستمایش معلوم میشه باز خیلی بچه خوب است. حالا خوش هستی که شریک است. جانم. بین هم جور می. زیاد. هیچ کدام گپ نشه. هیچ کدام. چند سال میشه؟ 1 سال میشه. تا بال دیگه دمی 1 سال کدام گپ نکنه. نه ان شاء الله به زور خدا. از این بادش. توکل به خدا که از این بادش هم نشه. دیگه کاربار خوب است. شکر از فضل خدا چیزی که الله نصیب کرده میرسه. همین سودایتان شما از مندهی میارین از کمپانی؟ نه از مارکت میریم. ترکاری باب از مارکت میریم و دیگه از کوتی سنگی. از 4 کس؟ از اونها. این از اموجا. چرا از کوتی سنگی و کمپانی نه؟ کوتی سنگی کمپانی خوب کاروچوان دکاندار از بس خود میاره. تو عمده نمیشه که از مارکت. جان نه اون چیزی که ما باید مثال اگر قیمت بخریم اینجا باز اینجا فروختنش بیکاری و بیروزگاری بخش خودتان معلوم است کاروبار غریبی نیست. مردم هم بیچاره است وقت قیمت بگوی کی میخرن. بسیار زیاد تشکر. خواهش میکنم. زنده باشید. روز خوش. قربانتان رفیقا بسیار تشکر از میهمان نوازیتان. بسیار تشکر خیر ببینین. خب ما مجبور هستیم که ایره جان چای هم دادم میتونم او کل چیز رسیدگیش مقصد چای نان چاش همیشه قرار باشه نه چی خداوند از ما تو نمیگیم که تیاری میگیریم براتون یا کباب است یا چیز است نه میفهمی من کباب خوشم ندارم من سوال صادقانه بگویم کباب یک کمک برای من عزمشم ثقیل است بر من بفهمی چی خوش است خوب است برای چی خوشم میه خوب است برای من شوله کوفته شوله چکه خیر جور گولانی و چیزها را میخورم خب امور جور میکنیم آماده میسازیم برای زیادتر اینجا چی پخته میکنین شما فرق نمیکنه نسبت به دیگه منطقه یک چون نظر به شرایط حالی همو هر چی بود و هر چی پیش آمد است تیز است به حساب خوراک اینجا زیادتر مردمش مرچ میخورن مرچ سال دیگه هم مرچ نیم دیگه خوراک کنم خوراک است طبق معمول دیگه وارد دیگه چیزا که شما میخوریم ما میخوریم یا مالداری زیاد بود دور از اون گاوداری زیاد بود لبنیات زیاد بود اما مال کم شده کم شده یعنی ترکاری زوره سری ترکاری است همین خوب است که برای معده فایده داره بسیار زیاد تشکر همه جوان ماندین بدون شک گفتم میامود که خوراک ترکاری خب چاشم منتظرتون میباشم قربان بابه همینجا رسیده چطور هستی بابا جان الحمدلله بخیر هستی بخیر فعلا کجا رسیدی بخیر از زمین فاضل بیگ هستم خب حال کجا بودی این دو باغ من گل بشی ما میاریم بیا در پالو یکم که اینجا کمک سایته چه در باغ بودی باغ از خودتانه نه باغ از دیگه چی بود سابقه بود شهید کردیم پس باغ ساختیم کار دیگه گشته مرده دفن کنیم والا نمیشه دیگه جایی برای قبر هم که نباشه نمیشه یک و سخت دیگه زمین قیمت شده کسی وقت نمیکنه در خارج تو از بابا جان یکی از رفیقا زنگ زد از امریکا گفت ما اینجا عدیده را گفت جایش ما میخریم گفتم ولی صحیح بسیار به قیمت بالا بسیار بلند پیسه زیاد میتن که دو منزله گل میکنن ما نکردیم دو منزله گل او مردم دو منزله من میگم دو منزله را خدا جای بان کم یک منزله هم بسیار قیمت میتن قیمت میتن همون جایش هم میخرن حالی جا وطن ما را سعی کنه در چقدر جای زیاد است اینجا سر قریه ما فاضل بیگ نام داره خوب مردا داشت خوب پالوانا داشت خوب جوانا داشت کلش از اون پالوانای سابق کی بیاد است پدر از پالوانای سابق نظامشای چرمینه‌دار چی دار گفتی؟ چرمینه‌دار آجو خوشدل پالوان بود سرور پچک پالوان بود سرور پچک پالوان مشهور بوده دیگه مشهور به نام سرور پچک بود در چل درخت توت که تو مینداخت مشتش از چل درخت پر میشد اینقدر خر تنها دو تا اندر عشیره را خر دندان خود میگرد در پشت خر میموند اینه تو جوانا داشت فاضل بیگ قوی بودن اینقدر قوی بود حالا چرا قمیص پالانای حالا پالانای دیگه فقط غیرت دروغ راست نمیده یا خدا هم یارم زنده داشته باشه سند ما باشیم 98 سال شده
98 ابی بلای بچه سقه و خادم دین رسول الله که سر تشش ما 6 ماه بودم. نام خدا این 2 سال بعد 100 ساله میشی. 2 سال بعد بخیر 100 ساله میشی. 100 سال از افغانستان شده. یک قرن شد. آن 100 سال 2 سال شده دیگه، من 100 سالش گفتم. یعنی خودت تو سن تو دادمو ابی بلا خادم دین رسول الله که گرفت ما 6 ماه بچه بودم. میگه تاریخ بدنم معلوم سال جمعه روز گشته، روز جمعه گشته، ما جمعه گشته، خواه میکنی صبح میخیدی که جمعه حالا یک گپ میگن یک قاید او قاید ده قاید که میگن اویراتی که میگن یعنی اگه او وقت کتال مقایسه بکنی چی رقم میشه؟ حالا دیگه خود گوشت من روز ساعت گشته، جمعه روز گشته، سوال میکنی جمعه آمد. سری دیگه گپا و پیسه نان و گوشت و چیزا خب بیخی دیگه 3 قران گوشت میخریدیم، سینما میرفتیم که بچه ها بودیم 3 قران جلغوزه سیاه میخریدیم، 1 روپه هم کشمش سوس تا فاضل بیگ میامدیم خورده خلاص نمیشد جیب ما پر بود. 3 قران ما چی کال کیلوی 2700 روپه است جلغوزه سیاه. بله چه وقت دیدی وقت دیدی چقدر فرق کرده. خدا خوش آرام داشته با باشید. عزت باشید. خیلی ببینید. نه اما اصل مزداریای وطن شما دیدین. به ما چی مانده؟ برای شما غیر غم. غیر غم. هیچ چیز نمانده غیر این غم. جوانی بیادر کمر ما را ای غم خم کرده یک رقم. کمرتون چکه یا چشمتون کم بین کرده. با خدا دندانتون لق کرده. این وقت نیست که ما دیدیم این وقت نیست. در اون وقت از سینمای پامیر 6 سینما داشتیم از فاضل بیگ تا سینما چوکه می‌بردم برای قاری شام آمد شیرفروش باز اینجا تسلیم میکنم پس یک کله گوسفند میخریدیم 5-16 پولی 3 قران یک کله گوسفند یک از اشکمبهش و پایش مینداختیم دافشانی خود در بامگین آمدیم خانه خود 6 نفر 7 نفر بودیم. قصاید بسیار دراز است، رقمی نمیشه. یک روز یک شعله یا شوربا پخته میکنیم میمانت میکنیم باز قصه میکنیم. بس چشم صحیح است؟ میکنیم بله. شعله خوب شما رو بخوشیم که دندان ندارم. بسیار تشکر، بخیر باشید. یک چند تصویر ببینیم از اینجا که نام خدای رفیقام زیاد شده. بعد از او باز میریم به طرف خود امو درخته که 600 سال گفتن اونجا است. امو برای من بسیار جالب بود. در اون منطقه میریم. پنجه چنا. پنجه تارس. اموجا میریم. زیارت نواسی ابابکر صدیق صاحب است. گفتن امونجا میریم. اونجا زیارت درست مردان غیب میگن. همین زیارت ها را کلش نام گرفتن. اما تو باز اگر شد خودت هم میبریم که مردان غیب چطور است که مردان غیب کلش نبود باز ریسه پیدا میرون شاید شمشیره ولی کلش اینجا. قربانه خیر بیاییم که یک چند تصویر ببینیم ما میریم به طرف اینجا دیگه قلب فاضل بیگ است. منطقه فاضل بیگ یا هم قریه فاضل بیگ میگن قلبش اینمیجا است، تاریخش اینمیجا است، کل گپ دینمی دیوک است که اینمیجا است. یکی چی گپای داره یک چند نفر قصه کردیم دیگه نام خدا رفیقا و دیوالایش زیاد محبت کردن از اونجا که ما قصه کرده اومدن خورد و کلان تا به اینجا بیشتر میریم یک نفر که تیش گپ نزده باشیم تا بالا که تسمون گپ میزنم. صحیح بیایی که بریم. خب ما کد کی گپ نزدیم امروز کاکا گپ میزنیم. چی حال داری کاکا؟ جانک جور است؟ خوبه. بخیر هستی؟ باش کمی. همین آدم ریموچی هم که نکنه صحیح مزه نمیده. همه تو راست. یک دسته باز خشک خالی میه. خوش آمدید. خوب هستی؟ جان جور است. صد خبر. جان جور است.
شکر مردم فاضل بک فقط جان جور است، بخیر آمدی، خوش آمدی است. این سگ چقدر جان قربان میشن آدم. اینم تو که میکنن باز من چاق میشم. من اینم تو که میگن باز من چاق میشم. وزن میگیرم. این دروازه را میبینی؟ این دروازه خوجا فاضل بگ ولی میگن. خب پیش اینجا بیادر گل یک 20 خانه دمی وسطش زندگی میکنن. اینجا یک ماجد است، یک ماجد هم داره. از 2.5 سال پیش ماجدش بیادر گل هست. تصویرهای مسجدش هم می داشته باشیم برای بیننده. اینا رو به من بگو که چرا قلب فاضل بیگ میگن؟ اینه دیگه از این سو یه خانه‌ای که پسان جور شده دیگه. اینمی قلب فاضل بیگ اینجا یک دروازه داشت. دروازه از اینجا بیادر گل داوود خان برد. خب کجا برد؟ بردشه که بیادر گل دیده برای یک از خاطری که بیادر گل بردشه که بیادر گل دیده چی قدیمی است. آثار قدیمی موزیم برده. این 2.5 سال بیادر گل چی داره. خبر داری که کجا بردیش؟ خدا میدونه دیگه کجا بردیش. موزیم برده باشه دیگه. خودمون مسئله بردشه بیادر گل دیگه. نبرده باشه که مسئله سودا کردن چیزا خود نیست. اینجا بردش همه تو بیادر گل دروازه بسیار سابقه دروازه بود. این اینجا پیش میکردن دیگه مردم دیگه درون از زندگی میکرد. خانه بود. اینمی دروازه که حالا دیو کسی اینجا دروازه داشت. دروازه داشت، بسیار دروازه کلان داشت. به شو دیدم کسی که ناوقت میامد بازیده بیادر چی میکردن؟ بسته میکردن، باز قرا خو میکردن. خود چند ساله است؟ ما 70 خود باشم. اون وقت هم به این شکل بودی دیوکی را پسانا بازسازی کردن. چه رقمی آنمد؟ نه همه تو بود یک ذره پس دست کاریش کردن خلاص دیگه. 70 سال هم در این منطقه خورد شدی کلان زندگی کردی دیگه. اینمی زندگی کردیم دیگه. اینمی دروازه بوده. اوقای دروازهش بوده کال دروازهش کندن دیگه. اون وقت دروازه داشت. تو بیاین داخل دیوک بریم. پاچاوا بود. پاچا امان الله خان بود، نادر خان، ظاهر شاه و بیادر گل داوود خان و بیادر گل این مردم ها بیادر گل یاد ما میایه. بیادر گل ظاهر شاه یاد میایه، داوود خان، ترکی و حفیظ الامین و بیادر گل. پادشاهای سابق کیا در اینجا آمده بودن؟ یا نادر خان آمده بود و ظاهر شاه مادرش ماجد گلشن داریم و تاده بشه مادر ظاهر شاه مانده. تاده و ماجد است و نامش گلشن بود. نام مادر ظاهر شاه گلشن بود. بازمی تاده و ماجد ما رمان ماجد گلشن و نام خود. نام خودش دیگه این مسجد. نام خودش. حالی امون ماجد هست که بار نماز میخوانیم. هر ببینی اینجا رفت آمد هم میکرد دیگه اوجا مادر ظاهر شاه. خودش تاده و ماجد تمون بیادر گل مردم عجم کرد. تاده و ماجد تمون بیادر گل ماجد تجور کردن بیادر گل. یعنی که زیاد پاچه ها در منطقه فاضل بیگ رفت آمد کرده دیگه. این مردم فاضل بیگ سجره داشت. از دور نادر خان، امان الله خان بیادر گل یا سجره داشت که بیادر گل این مردم هم میبینی این قوم نورزه است. این قوم نورزه است از خندار بیادر گل یا در وقت پاشاها سرکش بودن. خب یا سجره داشتن و شکه که نو پیدا میشد بازی ها بیادر گل حکومت بیادر گل ماش بر شواله داشت. قربانم بسیار تشکر. بخیر باشید. بسیار خوش شدم. فقط تصویرها رو شما ببینین. منتها همین مردم این منطقه که محبت کردن کلتون طرف کامرا سعی کنین رفا. یک چند تصویری ببینین. برین طرف کامرا برین همه تو برین طرف کامرا برین.
به داخل یکی از باغ‌های کلان آمدیم در منطقه فاضل بیگ. نام خدا اینجا قدر کلان است، تصویرهایش شما حتما دیدین، باز هم خواد دیدیم. درختای چهارمغز است و در پهلوش همون درختی را که گفتن که در این منطقه 700 سال قدمت تاریخی داره. این در 700 سال هیچ پوده نشد، این کسی شاخهایش نبرد. این بیخی یا یک رقم آدم تو تعجب میکنه. 700 سال بسیار وقت است. 700 سال، 100 سال از استقلال ما شده. 100 چند سال، 102 سال، 100 یعنی کم زیادتر. اما خدا چندین پشت کونه کرده یا کونه شده در اینجا، چندین پشت زندگی کرده و بعد از او فوت کرده و رفته. اما چیز دیگه جالبی است که گفتن نواسی حضرت ابوبکر صدیق همچنان در این است. یعنی قبر است و اون درخت. خب همراه اون برادر که در اون هستن میخوایم امروز هم صحبت بکنیم، اما این از این قسمت میخوایم که بریم در اونجا. این درخت ها گفتن که 700 سال میشه از قدامت تاریخیش که پیشترم گفتم. اما این رقمی اگر شاید متر بکنیم چند متر خواهد آمد تنها، میگن 8.5 متر. دوستای کیجه بوده. سلام، خوب هستین شما؟ مهربانی جان، شما جور است؟ بخیر هستین؟ خیر باشه. بخیر خیرتی است. بیا که آدم این طرف بیای کم تصویر اینجا خوب هستین؟ بخیر هستین؟ مهربانی نفاری. امی اول خودم معرفی کنید. من عبدالفتاح فرزند ایدی محمد، ولدیت عبدالمحمد، باشنده اصلی کابل، ناحیه پنجم، قریه فاضل بیگ. بخیر باشه. این باغ شخصی است؟ بله، این باغ شخصی است. اما این درختش مربوط به کل این منطقه میشه؟ این سابق که بود برادر، این زیارت هست که اسم از این شخص مبارک محمد ابن عبدالله است. با یک روایت آمده که نواسی سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه است. این چطور این مثلا این مردم فهمیده، چطور فهمیدن که اینجا نواسی حضرت ابوبکر صدیق است؟ این برمیگرده به تاریخ خود افغانستان. افغانستان عزیز در سنه 28 هجری در زمان خلافت حضرت امیرالمؤمنین سیدنا عثمان رضی الله عنه به اسلام مشرف شدند که به سرکردگی عبدالرحمن بن اشعش، عبدالرحمن بن سمره، حضرت تمیم انصار و جبیر انصار که در شهدای صالحین با تعداد 1050 صحابه مدفون هستند. اینا با جمع صحابای دیگه و تابعین تبع تابعین که 213 سال اینا در مقابل اسلام جنگیدن، چون آیین بودیسم در افغانستان اجداد ما شما بت پرستا بودن، بسیار سخت بت پرستا بودن که باز به دین اسلام 213 سال همینطور رفته و اساسا مسلمان شدن. بعد این شخص بزرگ هم مثل امو شخص های صحابه کرام و تابعین تبع تابعین که اینا آمدن همینجا جان به شهادت دادن، جام شهادت نوشیدن، اینجا دفن است. واقعا که نواسی حضرت ابوبکر صدیق است؟ هیچ شک در این نیست. تصدیق شده است. به خاطر حضرت تمیم و جبیر انصار ناس صحابی کرام بودن که به خود گفتن رسول الله صلی الله علیه و مشرف شدن، راوی حدیث هستن. اونا 7 روز از عروسیشون تیر شده بود، باز به جهاد آمدن در افغانستان. اونا دفن هستن. وقتی که صحابی که آمدن نواسی ابوبکر صدیق رضی الله عنه آمدن. شک در این نیست. از این درخت 700 سال میشه. از این درخت یک کس از خود مالک از میگه در حقیقت مالک هر شای الله است. این امانت چند روز نزد ماست. مالک باغ کس بچهش انجینر صاحب مسعود فاضل تخلص میکنن. اینا با یک دفتر خارجی کار میکردن، پوست از این درخت آوردن چک کردن، به گفته حاجی صاحب 600، با قول بعضیا 700 سال. این را لابراتوار کردن، مؤسسه فرانسوی بود که 700 سال قدامت تاریخی داره. یعنی عمرش تشخیص دارن. بله. این درخت هست که چون افغانستان دین مقدس اسلام در افغانستان، مردم افغانستان دین مکمل که است، دین عقیده و جهاد است. مردم خود قریه فاضل بیگ مردم مجاهد هستند، متدین هستند. از سابقا در اینجا مدرسه بوده، علما تدریس میکردن، شاگردان طلبای دین تدریس میکردن و اساسا اینجا دستاربندی ها میشد. چون اینجا ملک صاحب نظر محمد خان خدا بیامرز با جمع موکلای دیگه که بودن، اینا مصرفش میداد، مردم قریه زمین بود، باغ بود، اینا مصرف میداد. رئیس صاحب علی محمد که پسر خود ملک صاحب نظر محمد یا باز محمد خان میشه، اینا بودن دیگه. سلسلتاً باز اومد رازس جنبه حکومتی را گرفتن، از قریه ها اساسا جمع شد. یک روایت دیگه آوردن که یک شاخ از درخت که من خود بابا کلان خداوند رحمتش کنه که پهلوان عبدالمحمد یکی از مشهورترین پهلوانای شهر کابل بوده، 95 سال عمر خورده، 50 سال از وفاتش میشه، باشنده اصلی بومی از این قریه بوده
میگن که اون جوان بوده که یک حدوداً 70 سال یا 60 سال عمر داشته، یک شاخ از این درخت سر زیارت افتاده بود. همین مردم قریه چون نفوذ زیاد نبود، همین 20 نفر 30 نفر که بودن آمدن ایده شاخ او سو کنن، نتونستن. باز مولوی صاحب فضل عبدالقادر میگن، فضل قادر که از همین علمای جهید از همین منطقه و دیار بودن، وقتی که این گریه کرده بود اون قسمت گفته بود ما خود زور ما نرسید. صبح که جمع ریش‌سفیدا و بزرگا که آمدن خود شاخ درخت در اون قسمت افتیده بود. بعد یک روایت هست که 4.5 ساعت او در این سلاخی که در درخت موجود است آب هم تو میرفته معلوم نیست. به یک روایت 3 ساعت است دیگه. این درخت پنجه چنار میگن دیگه. اصل قصه پنجه چنار همی بوده که حضرت بی فاطمه الزهرا را جای داده بود در بند نخواد. این یک قصه بسیار مفصل و تاریخی داره که بعد در او باز بسیار وقت میگیره، زمانگیر است. دیگه باز هم قصه ما اگه قصه دراز میشه باز میگم یک شوله و شروع شود که باز بیایم قصه را بکنیم دیگه. ما در خدمت هستیم. شما قدم بگذارید ما تخم چشم میذاریم. ما در خدمت هستیم. سلام. رابطه نمی قبر امرای درخت کدام رابطه هست دیگه، مثل که شاخ خفتیده بود. این حضرت فخر کائنات صلی الله علیه و سلم از یک قبرستان گذر میکرد و از یک قبر به عذاب بود. بازی شاخچه از درخت کند گفت تا وقتی که شاخچه که ذکر الله را میگه در سر قبر مانی صاحب قبر از عذاب دور است. اینال این یک فلسفه مثل استدلال میشه که از ابو حدیث بگیریم که درخت سر هر زیارت است. این یک درخت است، چیزی نیست. سنگ از جلال الاسود در بیت الله مقدس در بیت الحرام مبارک است. ابوبکر صدیق حضرت عمر ایتونو او را بوسه میزنه، میگه من تو را ای سنگ میفهم که سنگ هستی، من تو را بوسه میزنم پاس از اینکه پیامبر تو را بوسه زدن. یک احترام، یک عرف است، یک عرف پسندیده مردم مسلمان است. حالا ما در یک زیارت میریم دعا میکنیم، اصلا این نیست که ما از اون شخص بخوایم، ولی کرامت اولیاء حق است، کرامت صحابه حق است. یک رویداری و واسطه. بله. یعنی رابطه داره دیگه این درخت روی قبر. طبعا هیچ شک در این موضوع. دقیقاً که نواسی حضرت ابوبکر صدیق هم در اینجا دفن است دیگه. باز این قبر بسانا بسازی کردن تو کاشی گرفتن دیگه، این خبر تو نبوده. این باغ مردم هام می آمد. دیوالای از این قدیمی بود، نمازهای عید اینجا برگزار می شد، ختمای مولود شریف اینجا نظر و نیازی که مردم هم یک جای کلان همی منطقه فاضل بیگ همینجا بزرگا همینجا جمع می شد دیگه. بزرگا همو خدا بیامرزا 80 سال یا 100 سال قبل که همینجا دستاربندی می شد و همینجا که موجود بودن تا به سلسلتن. حالا نمازهای عید میشه، بعضی مراسم‌های بزرگی که بین شورای خود مردم اهالی فاضل بیگ از محسن سفیدا و تمنا صاحبا و وکیلا و یا که از همینجا جلسات شخصیشان برگزار میشه. بخیر. تشکر از همتون. فرصت ما هم تمام است. من قلباً از همتون سپاسگزاری میکنم. دیگه در اینجا خداحافظی میکنیم. این درخت خو بر شما تصویرایش هم داشتیم. قبرم که کدام چیزی گفتنی مانده. خب فقط کوتاه خیلی بگوی. امیر فاضل خان قاضی محکمه شهر کابل بود. تقریبا 370 سال پیش آمده بود در وقت اورنگزیب شاه، در وقت مغولا اینجا آمده بود. باز اینجا قلعه بنا نهاده بود که 4 برج داشت. در داخل ده شما فیلمبرداری کردین. خود مبارک در عاشقان و عارفان مدفون است. یک مور از خانه ملک صاحب نظر محمد خان پیدا کرده بودند و این نوشته کرده بود فاضل از آن شدم که نور محمدم. فاضل خان خودش بوده که از مغول بوده. باز اینجا اقوام که از هر گوشه و کنار افغانستان که از هر ولایت کامدن یک قوم تشکیل دادن و تا فعل هنه برادروار زندگی میکنن. برادروار. بخیر باشید. بیایم پیش درخت بریم. این درخت بسیار یک چی میگن؟ همونجا نرم میگم سعی کن. خب ما میرم پیش سعی میکنم منطقه از اینجا یک میگن که داخلش خانه وارست. خب چون نمیتونیم تصویر داشته باشیم از اینجا همزمان باز میشه تصویرش بر شما داشته باشیم. بیایم خیلی خداحافظی میکنیم. این بود گزارش ما از منطقه فاضل بیگ. باور کنین من که گزارش شروع کردم گفتم این میشه دیگه یک لوگک زدن دیگه داخل فامیلاس منطقه است، یک 4 تا خانه است. مگم داخل از این قریه شدیم که این تاریخ از این ببین، این درخت ها ببین که 600 700 سال شده از این نواسی حضرت ابوبکر صدیق اینجا دفن است. در این قریه در پالوش خود قلب فاضل بیگ بود. کو طرف رفتیم مردمایش زیارت های دیگه همچنان داره، اما چون در این گزارش نمیشه باز یک گزارش دیگه همچنان خواهد در این منطقه آمدیم چون خیلی گپای دیگه اینجا مونده.
تا فردا در یک بخش دیگه از کابل بر شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهداره.